به نظرتون با 4 میلیون تومان میشه گوشی گرفت که برند خوبی داشته باشه؟ من که میگم میشه. سلام، چطورید؟ من متینم و خیلی خوش اومدید به یه ویدیو جدید. دنبال یه گوشی به عنوان گوشی دوم میگشتم که رسیدم به وانپلاس نورد N100. این گوشی رو با قیمت 4 میلیون 400 از دیجیکالا گرفتم که یه سری ویژگی جذاب داره که خودم رو شوکه کرد. باتریش 5000 میلی آمپره و با شارژر 18 واتی که داخل جعبش شارژ میشه. صفحه نمایشش HD که توی این بازه قیمتی طبیعیه، اما خب 90 هرتزه که خیلی جذابه. این گوشی با وجود قیمت پایینش اسپیکر استریو داره، یعنی یه اسپیکر بالا و یه اسپیکر پایین گوشی داره. پردازندش هم اسنپ دراگون 420. خب دیگه به نظرم حاشیه بسه، بریم سراغ آنباکسینگش. همین الان یه چیز عجیب دیدم، روش قیمتش خورده، نوشته قیمت وارد کننده 4200، قیمت فروشنده تا حد اکثر 4600. عجیبه که روش قیمت زدن.